مادر، عمرت را من خزان کردم. قسم زیاد درد و غم‌هایت دوری از فرزند بود. آره، من گناهکارم آچه جان. خاک بر سر این مهاجرت طولانی من. خوش دولت برای من بودی. آچه، هر باری که از مهاجرت دیگران با مادرشان با تلفنی گپ میزنند، مادرشان دعا میدهد، مهربانی میکند، از صدای مادر آنها مرا خمار آوازت میگیرد. در هوس دیدن روی پرنورت میشوم. آچه، گوشه میجویم، به تنهایی زار زار چون کودک گریه میکنم. به دعایت زندگیم بیرنگ است آچه. دنیا در نظرم تنگ است آچه. قلبم چون سنگ است. همه سختی های زندگی را تحمل کردی مادر. 19 سال دوری از من را تحمل کردی مادر. در صورتت بی درد و بی پروا بودی، اما غم تو را درون به درون خورد. رقم تلفنت حالا هم فعال است آچه. در روی خطی رقم های تلفن من نامت خانه آچم نوشته شده است. هر روز چون دوران پیش صبح و بیگاه زنگ میزنم با امیدی گرفتن دعایت. اما تو را نمیشنوم. تو را نمیشنوم. زود زود به خوابم میبینمت. برایم گاه راهنمایی میکنی، گاه دلسوزی میکنی. آچه جان، مگر آنجا هم برایم آسوده نیستی؟ به خدا سوگند با گذشتی سال فراموش میکنم که تو را دیگر ندارم. خیال میکنم که در قید حیاتی با امید هستم که زنگ میزنم، آوازت میشنوم و روز به دیدارت میرسم. اما چنین نیست. نه مادر، تو نرفته ای. خانه تو در قلب من است. زنده میمانی تا دمی که قلب من میتپد. تا دمی که قلب من زنده است، نام تو در یاد من، در قلب من خواهد ماند. ره دور مادرم، رنجور مادرم، دیر آمدم با کل باید. ای خواب بر سرم، دیر آمدم با کل باید. ای خواب بر سرم.